یو بچه ها، امروز یه چیزی آماده کردم که هممون تو بچگی حداقل دوست داشتیم تجربهش کنیم، یعنی دوست داشتیم این بازی انجام بدیم. یعنی به شخص خود من سر این کار رفتم سمت کنسول که بتونم بازیشو بکنم. ولی ببین چقدر این بازی باحال و هیجان انگیزی، اونم چیزی نیست جز گاداوار. پس لایک و کامنت سابسکرایب یادتون نره. بریم که داشته باشیم. 4 سال از عرضه 4مین نسخه از گاداوار گذشته. عنوانی تحسین برانگیز و حتی شاید بشه گفت انقلابی در نوع خودش که جاه طلبی استودیوی سانتا مونیکا بر خود طرفدارانش کشید. سانتا در حرکتی غیرمنتظره فرمول ساخت سگانه اول را به صورت کامل دور ریخت و دست به توسعه عناوینی زد که همانند طرفدارانش گذر زمان و پختگی در تک تک لحظات اون موج می‌زد. شخصیت اصلی داستان از خدایگان وحشی و بی‌منطق که فقط در حال کشت و کشتار خدایگان، تایتان‌ها و جنبندگان اساطیر یونان بود، تبدیل به فردی آرام و گوشگی شد که تنها سعی داشت گذشته خودش را به دست فراموشی بسپاره و در نقش پدر حداقل زندگی آرومی رو برای خودش و خانواده‌اش فراهم کنه و در این راه به اجبار دست به مبارزه کشتن تعدادی از خدایان سرزمین‌های شمالی زد. داستان در شماره اول نیمه تمام موند و حالا در سال 2022 شاهد شماره دوم به نام گاداوار رگناروک و پایان ماجراهای اون در سرزمین‌های شمالی نو قلمرو اون است. برای توصیف داستان رگناروک میشه اون رو استادانه خطاب کرد. بگذارید از همین اول خاطر نشان بشیم که خبری از نقد بر داستان بازی نیست و در اینجا من فقط سعی دارم از دایره لغتی که دارم و چیزی که نصیحتم شده برای توصیف عظمت کار بدون لو دادن کوچکترین جزئیاتی از داستان بگم. همون روایت استادانه دوربین بدون کار و تقابل جذاب کریتوس و آتریوس پسر کریتوس به داستان هنرمندانه استودیو سانتا یک بار دیگه عنصر درخشان شماره دوم محسوب میشه. با این تفاوت که همه چیز در راگناروک چندین برابر گسترش یافته و شماره قبل همانند قطره‌ای در مقابل اقیانوس رگناروکه. اگر نسخه 2018 رو همانند اولین نسخه ارباب حلقه ها یاران حلقه در نظر بگیریم، رگناروک همانند قسمت‌های دوم و سوم ارباب حلقه ها اما در قالب یک نسخه عمل می‌کنند. عظمت و شکوه داستان و همون میزان در راگناروک گسترش پیدا می‌کنه. با داستانی به شدت حماسی و کامل طرفی که دارای لحظاتی تاثیرگذار و ما را دائم از جام برای دقایق بلند می‌کنه. بعد از تحقق آخرین رویای فی، همسر کریتوس و پخش کردن خاکسترش در بلندترین نقطه نه قلمرو سرزمین شمالی توسط کریتوس و آتریوس، حالا چندین سال گذشته. این پدر پسر در حال آماده سازی برای رگناروک یا همون روز رستاخیز نبرد پایانی جهان میشن. در عمل میشه باید گفت شماره اول پیش زمینه برای وقوع تمام اتفاقات رگناروکه. اتفاقاتی همچون مشخص شدن هویت آتریوس، کشته شدن مگنی و مدی پسران تور توسط کریتوس و آتریوس و همچنین مبارزه و کشته شدن بالور از جمله اتفاقات کلیدی شماره اول بودند که در اینجا پیامد اونها دنبال میشد و برای حضور تمام اساتید سرزمین‌های شمالی اهم از تور، تیر و اودین رو به بقیه هموار میکنه. اگر شماره اول نهایتاً 3 یا 4 شخصیت مهم رو به عنوان بازیگران داستانش به همراه داشت و تمرکز اصلی اون رو بر روی بالور به عنوان شخصیت منفی بود، در نسخه دوم 10 شخصیت مختلف در قالب دشمنان و یاران کریتوس با اون همراه میشن. یکی از مواردی که در موفقیت شماره اول تاثیر بسزایی داشت پرداخت و بلوغ شخصیت‌ها و به بیان دیگه شخصیت پردازی استثنایی کریتوس، آتریوس و دیگر کاراکترهای داستان بود. از نظر من این شخصیت و روابط اونها بودن که به داستان اساطیر شمال رنگ و بوی متفاوتی دادن. اساطیری که بارها در دنیای سینما و در چند سال اخیر ویدیو گیم از اونها استفاده شده و اکثر اوقات به میزانی که سانتا مونیکا موفق شده به اونها پروبال بده دیده نشدن. همچنین قهرمان داستان کریتوس هم به شدت نسبت به سگانه اول دچار تغییرات بزرگ بنیادی شده و از یک شخصیت خاکستری و ماشین غول‌کشی به پدری سختگیر و خوش تبدیل شده که در طول داستان ابعاد بیشتری از شخصیتش پدیدار میشه. رگناروک هم از این قاعده مستثنا نبوده و همون روند تکامل شخصیت‌ها و روابطشون رو دنبال میکنه. آتریوس چند سال بزرگتر شده، از یک کودک به نوجوانی ماجراجو تبدیل شده که احساساتش به اون غلبه میکنه.
کریتوس به همون میزان تغییر کرده و در طول داستان شخصیتش دچار تکامل میشه. لحظاتی به شدت متفاوت و نفسگیر رو برای ما که از سال 2005 باهاش همراه بودیم رقم میزنه. ادامه باشکوه و جمع‌بندی پایان یک داستان حماسی انتظار دارید، میتونید در راگناروک اون رو تجربه کنید. از فراز و نشیب‌های شخصیت‌ها گرفته تا لحظاتی که اشک در چشمان آدم جاری میکنه و با احساس و عواطف این شخصیت‌ها همراه میکنه. اما کلید موفقیت رگناروس در کجاست؟ میشه گفت در کنار انتخاب بازیگران مناسب برای ایفای نقش شخصیت‌ها، یکی از عواملی که باعث ارتباط بیشتر مخاطب با شخصیت‌ها و دنیای بازی میشه، میزان زمانیه که به هر کدوم از این کاراکترها اختصاص داده شده. تموم شد؟ بابا خیلی بازی خوبی بود. دم مهدی گرم واقعا. اصلا ترکوند. بذار لایکش کنم، یه کامنتی هم واسش بذارم، چنلش هم ساب دارم دیگه. آره دیگه زنگوله رو هم بذار روشن کنم. آره دمش گرم خدایی. دمش گرم واقعا. ما رفتیم. خداحافظ.